سلام علیکم، چطورین؟ چه خبرها؟ امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. خب بعد از اون ویدیویی که در مورد هزینه پر کردن یه یخچال ضبط کردم، رفتم فروشگاه خرید کردم و اینا. اگه ویدیو رو ندیدید اونو حتما ببینید، چون این ویدیو قرار ادامه اون باشه، چون شما خیلی درخواست داده بودید که هزینه برنج و روغن و حبوبات و گوشت و مرغ و اینا رو هم حتما حساب کنم و بگم بهتون. واسه همین من تصمیم گرفتم که امروز برم یه سری خریدا بکنم از روغن و چه میدونم برنج و گوشت و اینجور چیزا با شما به اشتراک بذارم. فقط میخواستم یه نکته‌ای بگم بهتون. ضبط این ویدیو دقیقاً تو همون ماهه، یعنی اون ویدیویی که گرفتم 2 هفته پیش بود، 2 هفته الان گذشته، الان دارم این ویدیو رو ضبط میکنم. ممکنه آپلودش یکم طول بکشه، ولی خواستم تاریخو بهتون بگم. امروز دقیقاً 1 فوریه هستش، تو همون تایمی، واسه همین قیمت ها اونقدر فرق نکرده. حالا ممکنه آپلود این ویدیو بشه مثلا 2 هفته 3 هفته دیگه، اینم خواستم بهتون بگم. پس اگه براتون جالبه که بدونید هزینه گوشت و مرغ و برنج و اینجور چیزا چقدر میشه برا ما، بشینید تا آخر ویدیو رو تماشا کنید. اگه منو هم تا حالا لایک و سابسکرایب نکردید، لایک و سابسکرایب کنید. پس بزن برنج و اینامو همیشه از آیوزبیر میخرم. الانم برم آیوزبیر ببینیم چی به چیه. قیمت دستمالم بهتون نشون بدم. 52. من اول واسه امشبمون یه چیپس بخرم. دوستامون دارن میان پیشمون، یه دونه از این میخرم. بعد اینا که خیلی خوشمزه است، یه دونه از این میخرم. خب قیمت شکر 2 کیلو 74 تا، 5 کیلو 174 تا. از این روغن این اندازه ای میخرم، اما من میرم میگروس ذرتشو میخرم. ذرتش 270 خورده. حالا میخرم بهتون نشون میدم اونو. خب برنجی که من میخرم اینه. این برنجو من چند تا بر میدارم. الان میخوام مرغ بردارم، ببینم مرغ کیلویی چقدر زده. مرغ و آیوزبیر گرون میداد، کیلویی 90 لیر میداد. من چند شب پیشا دیدم میگروس کیلویی 60 خورده گذاشته. حالا میگروس نزدیک خونمونه. حالا ولی چیزو گرفتم، برنجو گرفتم، روغنم از میگروس میگیرم دیگه، گوشتم از یه جای دیگه میگیرم. نه همه رو از جای مختلف میگیرم، بعد همه رو آخرش بهتون نشون میدم. همه رو با هم میگم که چقدر شده. شکرم میخرم، شکر و آردم میخرم، چون اونا هم چیزاییه که ما مصرف میکنیم. یعنی خب آرد حالا هر کسی شاید زیاد مصرف نکنه، ولی من شکر و آردم 5 کیلویی معمولا میخرم. ببینیم که چقدر میشه. شما حتما حدساتون رو بنویسید، حدس بزنید که قرار این خریدای این سری چند لیر بشه. خب مرغ اینجا رو ببینیم تو چه حالیه قیمتش. مرغ 79 تاست. ببینید این الان ارزون تره. مرباشم یه نگاهی بندازم. مرباهاش کوچیکه. 83 63. ببینید توت فرنگی یعنی اینم قیمت های نوتلا. خب شکر اینه 180 تا 5 کیلویی 200. حالا من ببینم کدومشو بردارم. اینم 175 تا. یا اینو برمیدارم احتمالا یا اینو، نمیدونم، زیادم مهم نیست. اینم کوچیک‌تراشه. خب حالا آردم بهتون نشون بدم. اینم آرده. من همیشه آرد بزرگ میگیرم بخاطر که استفادهم زیاده دیگه. شیرینی اینا درست میکنم. 90 لیر اینو زده. اینو خوب زده 90 لیر.
167 تا 5 کیلو. اون چقدر کیلوش؟ اونم 5 کیلوه. اینم 173 تا. اینم مال خود میگروسه 40 تا. خب میگروس هم دیدم بهتون نشون بدم. این از که خونمونه. یه دونه دیگه هم دقیقا پایین تره. اینجا خیلی خوبه، همه چی تو دسترسه. حالا من برم اون بر خیابون بیمو هم ببینم بهتون نشون بدم. اول اینجا این مربا بردارم چون این مرباهاش خیلی مرباهای خوبیه. این آلبالو چقدر؟ 107 لیر. ببین چقدر گرون شده. من اینو میخریدم مثلا 40 لیر 50 لیر. خب ببینید این تخفیف گذاشته. اونجا زده بود 98 تا تو آیوزبین. این تقریبا هم قیمت میگروسه ولی خب این مرغاش خیلی خوبه. من همیشه از این مرغ میخرم. 2 تا هم مرغ بردارم ببینم چقدر میشه. خب مرغ خریدم کیلویی 80 تا. تقریبا 2 تا مرغش شد 3 کیلو. حالا قیمتش رو بهتون میگم با یه دونه مربا. آقا مربا خیلی گرونه. البته من الان نمیدونم ایران چطوریه، شاید ایران هم گرون باشه، شما به من بگید حتما. ولی الان مربا رو خریدم آلبالوه. اینجا آلبالو تایم خیلی کمی هستش، مثل ایران نیست. یه دونهش رو خریدم 107 لیر. من آخرین بار یادم، البته من آخرین بارم خب خیلی وقت پیش خریدم، مثلا شاید تابستون بوده خریدم. فقط یه بار 47 لیر خریدم، یه بار نزدیک 70 لیر و اینا خریدم. ولی حالا برای خودم هم جالبه ببینم همه این خریدا با هم چقدر میشه. بریم ببینیم چی میشه. این سری خریدا رو کردم. فعلا بهتون بگم که قیمتاش از چه قراره، اینا چقدر شده. سعی کردم چیزای اصلی خونه رو بخرم. تو ویدیوی قبل که گفتم بهتون دیدید که بیشتر میوه و چیزایی بود که توی یخچال بود. اینا چیزاییه که توی هر خونه لازمه. مهمتر از همه برنجه که دیدید که بهتون نشون دادم که این برنج رو من از آیوزویل میخرم. ببینید یاسمین توی فروشگاه دیگه هم هست میگه، ولی این یاسمین با این رنگ فقط توی آیوزویر داره. مثلا یه دونه دیگه هست یکم پوستش صورتی رنگ، توی بیم داره، فرق میکنه. یعنی توی پخت توی مزه فرق کنه. باید تست کنیم ببینید چی به ذائقتون خوب میشه. ما اینو میگیریم و معمولا من اینو با یایلا قاطی میکنم، ولی اینو تنهایی هم میخوریم. باز بستگی به سلیقتون داره. دیدین که گفتم بهتون اینا دونه 50 لیر بود که من 6 تا بسته گرفتم، 300 لیر شد هزینه این برنجا. خب میدونید که قبلا هم بهتون گفتم من همه خریدم و یه جا نمی کنم. اینا من از جاهای مختلف خریدم. بعدش میخوام بهتون اینو بگم. ماکارونی که خریدم، ببینم ماکارونی رو چقدر خریدم. آها اینا دونه 42 لیر بود، 500 گرمه. میدونین که مثلا قیمت های ارزون تر هم بود، ولی اینا چیزایی که ما مصرف میکنیم. حالا شما دیگه باید طبق حساب کتاب ببینید که مثلا هزینه شما اینقدر میشه یا ارزون تر میشه. مثلا شاید شما نخواید مثلا 42 لیر هزینه ماکارونی بدید. خب ماکارونی میخرید مثلا 12 لیر 13 لیر. توی ویدیویی که با حقوق یک روز کارگر توی ترکیه گرفتم اونو برید ببینید دیگه. من چیزایی که برمیدارم چیزای ارزون ترین حالت رو برمیدارم. خب ماکارونی داریم. 3 تا از این ماکارونی ها چقدر شده؟ 126 لیر، یعنی دونه 42 لیر. از این ماکارونی رشته هم که من همیشه خود میگروس رو میگیرم که اینا دونه تقریبا 13 لیره. 2 تا خریدم اینجا شده 26 لیر. من حبوبات ها رو معمولا از مترو میخرم. ببینید حبوبات رو میتونید کیلویی بخرید، کیلویی معمولا ارزون تره. قبلا کیلویی هم میگرفتم، بستگی داره. مثلا زیاد مثلا اینجوری نیستم که بگم نه فقط بسته بندی میخرم، چون
توی ترکیه معمولا رطوبت خیلی زیاده و نگهداری سخته، واسه همین من ترجیحاً بسته‌بندی میخرم و جالبه بدونید که این بسته‌بندی ها واقعا کیفیتشون هم متفاوته. این برند آرو که مال متروه که فروشگاه آلمانیه، من معمولا اگه گذرم به اونجا بخوره چون یکم از خونه ما دوره، من از اونجا میخرم. خب لوبیا من ببینم اشتباه نگم 177 لیر کیلویی. نخود گرفتم، هر بسته تقریبا 70 لیر بوده که 2 بسته گرفتم 140 لیر. توی ترکیه بچه ها هر سوسی سازگار با مذاق ما ایرانیان نیست متاسفانه. باید هی سس‌ها رو تست کنیم ببینید کدومو بیشتر دوست دارید، که ما همین برند آرو رو ترجیح میدیم، از مترو میخریم. هر وقت میریم زیاد میخریم چون از ما دوره، یکم سخته هی اونجا رفتن. که کچاپو چقدر گرفتیم 42 لیر، مایونز 45 لیر که 90 لیر شد، اینا 42 لیر شد این یه دونه سس. بعد بعضی وقتا هم نمیدونم چه جوریه، کلا مثلا پیدا نمیشه اصلا. شکر 5 کیلویی گرفتم 174 لیر شکر شد. شکر رو بزرگ میکنم توی جعبه چون مصرفمون زیاد نیست، بیشتر واسه اینکه چون شیرینی و اینا درست میکنم. آردم که بزرگ گرفتم، آردم گرفتم 89 لیر. بعد میمونه روغن ما معمولا ذرت میگیریم همونجوری که تو ویدیوها گفتم، ولی بعضی وقتا اصلا گیر نمیاد، نمیدونم چطوریه، یا قید میشه تو فروشگاه. این روغن 4.5 لیتری گل آفتاب گردون، قیمتش 324 لیر. قند گرفتم قیمتش 42 لیر. بعد دیگه این شوینده رو گرفتم، بودم حالا این یه دونم بگیرم بهتون نشون بدم. خب میدونی که اومو خیلی برند خوبیه، خیلی با کیفیته. این 2.4 لیتره. دستمال کاغذی گرفتم، هر کدومش 30 لیر. چند تا داریم؟ 4 تا داریم. اینو 202 لیر گرفتم. خب اینا میشه 120 لیر. کل این چیزایی که الان دارید میبینید شده 1852 لیر. امیدوارم که حدستون درست بوده باشه. خب ببینید شما باید لایف استایل خودتون رو در نظر بگیرید و اینم در نظر بگیرید خریدایی که من کردم واسه ما توی مدت طولانی میمونه. یعنی مثلا 5-6 کیلو برنج خب خیلی برای ما میمونه. معمولا واسه یه خانواده 2 نفره این مقدار خرید فکر میکنم حدوداً 4-5 ماه بمونه. واسه اینکه این نکته رو بگم، ما هر دومون ناهارا رو سر کار میخوریم، در واقع توی روز ما 1 وعده غذا درست میکنیم، ولی خب من اون مدلی هم که غذا زیاد درست میکنم، یعنی همه اینا مصرف میشه، جزو خوراکیای مصرفی مونه. حالا چی مونده؟ گوشت میمونه و مرغم که گرفتم، ماهی میمونه و میگو، اینا رو میگیرم. حدس بزنید که تا آخر چقدر قراره هزینه کنم، برام جالبه نظرتون رو بدونم. اگه چیزی هم جا مونده که من اینو نذاشتم حتما تو کامنت ها بذارید. پس بریم که بقیه خریدا رو کنیم و بهتون نشون بدم که اونا چقدر میشه. آخر ویدیو بگم که کل خریدایی که کردم داستانش چقدر شده و از چه قراره. اومدیم از کارفور بگیریم. لورک گذاشته کیلویی 270 تا، برم بردارم. خب این 270 تا یه مدل سالمونه. ببینید این لورک دنیزه کیلویی 400 تا. اینم که میگوه. 5 تا برداشتیم، میخوایم تحویل بدیم برامون تمیز کنه. خب کل خریدمون رو خودمون حساب کردیم، شد 852 تا. ماهیمون رو خریدیم 2 کیلو و 50 شد 660. آره 2 کیلو و نیم شد 661 لیر. یه دونم چیز خریدیم از اینا که ضد عفونی میکنه، آره توی توالت میذاری، توالت فرنگی، اونم 150 لیر. حالا بریم میگو و گوشتم بخریم ببینیم اونا چقدر میشه. دانا بونفیله. خب این قسمتی که ما واسه چرخی میگیریم، قیمتشو زده چرخی کیما کیلویی 490. اینم دانا ترانچ، اینه
کیلویی 650. اینه که ما واسه خورشتی میگیریم. اینم کوفته و ایناشه. حالا بهتون توضیح میدم چطوریه. ما گوشتامونو از برند یوسف کوفته‌چی میگیریم. یوسف کوفته‌چی یه رستورانه که کوفته و ایناش خیلی معروفه. نمیدونم قبلا که استانبول اصلا شعبه نداشت. حالا بقیه جاها رو نمیدونم. ازمیر داره، آنتالیا اینا هم داره. ببینید یوسف کوفته‌چی. غذاش هم خیلی خوشمزه است. گوشتاش چون مال خودشه خیلی تازه است. ما الان تقریبا 2 کیلو گوشت چرخی گرفتیم. تقریبا یه چیزی حدود 1 کیلو هم اون ترانچ 1 کیلو 600 1 کیلو 600 اون دانا ترانچ گرفتیم. ما ایران اصلا گوساله نمیخوریم ولی اینجا اصلا گوسفندی نمیخوریم. بعد الان هم بقیه چیزا رو هم میگیریم. سلام کناریم به بچه‌ها. میگیریم بعد آخرش بهتون میگم که هزینه گوشتامون واسه فریزرمون چقدر میشه. حتما تا آخر ویدیو باشید. هرچی هم که به ذهنتون میرسه حدس بزنید. الان این شد 1071 لیر. چقدر؟ 1 کیلو 648 است. اینم شد چقدر؟ 1078 لیر. تقریبا 2 کیلو و 200. جمعش شد 2150. حالا بقیه چیزا رو هم که بگیرم همه رو بهتون نشون میدم. جمع کنیم ببینیم که هزینه گوشت و مرغ چقدر میشه. خب اون مقدار 6 تا بسته شد. بعد من بسته‌هامو 300 گرمی تقسیم میکنم. بعد اینجوری تقسیمش میکنم. مثلا واسه یه کتلت یا یه مقدار کم که داشته مثلا بخوام استفاده کنم راحت اینجوری میشکنمش، راحت جدا میشه. البته یه مقدارش هم واسه شام امشب کباب تابعی کردم. اینم فکر کنم حدوداً 250 اینا 300 گرمی باشه. گوشتای خورشتی رو ما اینقدر میکنیم. الان اینم بسته بندی میکنم بهتون نشون میدم. خب خورشتی هم اینقدر شد. من توی یه دونه پلاستیک 3 قسمت میکنم که هم پلاستیک کمتر مصرف بشه، همینجوری جدا کردن گوشت راحت تره. تو هر کدوم از اینا 14 تیکه میندازم که هر کدوم از اینا واسه یه وعده خورشت من و آرمین کافیه. از این گوشتم واسه خورش استفاده میکنم، واسه مثلا ترچین گوشت اگه بخوام استفاده کنم یا مثلا مخلوط سیب زمینی و اینا کاربردش خیلی زیاده. اینجوری هم تعدادش خوبه همین که پلاستیک زیاد مصرف. ما اومدیم گوشت بگیریم، بقیه گوشت رو بگیریم. بذار من قیمت رو بهتون نشون بدم. کنترافیله کیلویی 700. دانا میشه گوسفند، دانا میشه گوساله، کوزو میشه گوسفند. آره خب ببین کوش باشی یعنی چرخی. بعد حالا چرخی رو میتونی انتخاب کنی که مثلا کم چربی باشه یا پر چربی باشه. مثلا میخوای با گردن میکس میکنه، میخوای با کل میکس میکنه. بعد دیگه اینا رو هم بهتون نشون بدم. اینا هم دیگه مثلا اینجوری حاضر میکنن میفروشن واسه کباب. مثلا اینا 6 نوشته رو، یعنی رو سیخی. بعد اینا هم که قیمت گردن 490. قیمت گردنش رو خیلی خوب گذاشته. ما الان گفتیم کنترافیله رو به ما خورد نشده شو بده که آرمی خودش بلده استیکی کنه. داره برامون تمیز میکنه. ایران اینجوری نیست. خب خواستیم برامون که استخون بیاره، الان خورد میکنه. نشون بدم. اینم نشسته اینجا غذاشو بگیره. ما گوشتو خریدیم، الان میرم خونه بهتون نشون میدم که چطوریه، قیمتش چقدر شد، چیا خریدیم. بمونید تا آخر ویدیو. خب بچه ها اگه تا اینجا ویدیو رو دنبال کرده باشید دیدین که من برنج و حبوبات و آرد و قند و شکر اینا رو همه رو بهتون نشون دادم که چقدر بابتش هزینه شد. مرغم همینطور، ماهی هم که گفتم بهتون تقریبا 660 خورده ماهی شد که باهاش این شوینده مال دستشویی هم خریدیم، از اینایی که توی دستشویی فرنگی میذاریم و اینا، با زنجفیل و اینا که شد 852 لیر.
نون و اینا خریدیم. حالا رفتم ادامه خرید گوشت انجام دادیم. دیدین که حالا میخوام دونه دونه براتون باز کنم که ببینید گوشت در چه حاله. یه مقداریو که از قبل خریده بودم، خورشتی و چرخی که یه جای دیگه خریده بودم که اونجا نداشت چیزایی که میخواستم مثل گردن و اینا، رفتیم یه دونه قصابی دیگه که قبلا ازش خرید کرده بودیم ادامه رو اونجا دادیم. خب اول از همه میخوام این گوشت گردن رو بهتون نشون بدم که ما کیلویی 490 لیر بود. قیمت گردنش قیمت خوبی بود چون جای دیگه هم قیمت داشتم. این شد 2 کیلو و 25 گرم که شد 992 لیر. 3 بسته است، نه 2 بسته است، ببخشید. 992 لیر شد، تقریبا 2 کیلو گردن. این است. خب گوشت بعدی که خریدیم کنترافیله خریدیم. کنترافیله اون قسمت بغل فیله رو بهش میگن کنترافیله. ما از این واسه استیک استفاده میکنیم. استیکی که از اون استیکایی که تو ذهنتون میاد تو رستورانا، نه، اینا رو مثلا ما نازک نازک باریک میکنیم، سرخ میکنیم با پلو، یا مثلا روی پیتزا، مثلا پیتزای استیک که میخوایم بکنیم از این تیکه ها استفاده کنیم. مصرف این گوشت خیلی خوبه. این خوبیش اینه که چربیش کمه، بعد وسطش یه ذره چربی اینا داره. گوشت خیلی خوبیه، مصرفمون زیاده. اینو چقدر خریدیم؟ این کیلویی 700 لیر بود، تقریبا 2 کیلو و 170 گرم شد 1519 لیر. اینم از این. گوشت بعدی که خریدیم، خب ما چرخی خریده بودیم، احتیاج زیاد نداشتیم، ولی 2 کیلو چرخی خریدیم. فرق این چرخی با اون چرخی قبلیه اینه که این چربیش خیلی کمتره، قسمت کوله که چرخ کرد برامون. حالا خودمون هم اولین بار داریم این مدل چرخی میخوریم، چون ما معمولا گردن و کابورگا رو میدیم برامون چرخ میکنن. این چقدر بود؟ این کیلویی 650 لیر، تقریبا 2 کیلو و 20 گرم شد 1313 لیر. ما میخوایم اینو برای برگر درست میکنم باهاش. بعدش هم که استخون خریدیم. از این استخونا واسه آبگوشت استفاده، مثلا یه تیکه گوشتو که این استخونا فریز میکنم، خیلی چیز خوشمزه‌ای میشه. اینا فکر کنم اینو حساب نکرده چون قیمت روش نداره. ممکنه حساب نکرده. اونا رو با هم جمع کنی معلوم میشه. آره. بگو اونا رو. 1519 1313 992 3824 3870 حساب کرده. حساب کرد. آره. 50 لیر فلان. آره. خب کل این گوشتی که خریدیم شد 3870 لیر واسه این سری گوشت. خب اینا که مثلا واسه ما چقدر میمونه واقعا متفاوته. ممکنه یه بار 3 ماه بمونه، ممکنه یه بار 5 ماه بمونه، فرق داره. ولی چیزی که در نظر بگیرید اینه که فریزر ما صفر نیست، یعنی این مقدار گوشت واسه فریزر ما کمه. یعنی در واقع ما نمیذاریم فریزرمون خالی شه بعد بریم چیز خرید کنیم و اینا. حالا یه مقدار داشت، حالا یه مقدار دیگه هم اضافهش کردیم. نفسم میتونی وسط ویدیو بکش. خب چیزی نمی. این از خرید گوشتمون. واسه این ویدیو دیگه همینقدر گوشت که خریدیم کافیه. خب من یه سری خرید سبزیجات و میوه کردم. مثل سری قبل نمیخواستم تو ویدیو بیارم حالا، ولی گفتم بهتون نشون بدم شاید براتون جالب باشه چون قیمت ها تغییر کرده. البته این 1/3 چیزایی که اون سری هم خریدم نیست. حالا تون بهتون بگم. گوجه خریدم 2 مدل، پیازچه، بادمجون، خیار، پیاز، سیب زمینی، کاهو، انار، سیب، چند مدل فلفل دلمه‌ای، 15 تا تخم مرغ، لبو، اگه چیزای دیگه یادم رفته نمیتونم، ولی کل اینا که خریدم شد 950 لیر. خب بذارید یه خرید دیگه آنلاین کردم اونم بیارم بهتون نشون بدم. فیشای خریدامونه یا میبینید نه، ولی من حالا همه قیمت ها رو گفتم بهتون دیگه. حالا این گوشه هم مینویسم که راحت تر بتونید. این مال گوشت 3800 خورده‌ای.
حالا اینم که خریدیم، اینا معمولا خریداییه که واسه هر خونه احتیاجه. خب ولی خب همینجور که گفتم ما کاری که میکنیم نمیذاریم صفر بشیم، ولی ما اکثرا کلی خرید میکنیم و اینکه چیزی که میبینیم تخفیفه رو حتما میخریم. خب ما قرص ماشین ظرفشویی هم گرفتیم. این قرص ماشین ظرفشویی عالی، حرف نداره، یعنی اینو استفاده کنیم، یکی دیگه استفاده کنیم. بگم چند تایی؟ 100 تاییه، خریدیمش 550 لیر، درسته؟ 500 لیرم این قرص خریدیم. قهوه هم سفارش داریم، اون هنوز نیومده. 450 لیرم پول قهوه داریم، قهوه واسه دستگاه قهوه سازمون. ولی این قرص ما تقریبا 100 تا دونه است، تقریبا هفته 2 تا ما استفاده میکنیم، یعنی 2 4 6 8، یعنی ماهی 8 تا دونه، حالا نه بگو 10 تا دونه، تقریبا یه چیزی حدود 10 11 واسه ما میمونه. خیلی بصرفه است، چون کیفیتش خیلی خوبه. من فکر میکنم تا الان هر چیزی که احتیاج بود که واسه یه خونه باشه من خریدم توی این ویدیو. همینطور که دیدید، یعنی از برنج و حبوبات و شکر و آرد و اینا تا گوشت و مرغ و ماهی. فقط یه دونه میگو نرفتم بخرم، اونم فردا میرم چک میکنم، اگه بود اضافه میکنم به ویدیو، حساب میکنم الان همه اینا رو جمع بزنم بهتون بگم که تا الان چقدر یعنی هزینه کردیم. فقط خرید کردن ما 2 تا نکته داره. 1، ما کلی میخریم نمیذاریم خالی بشیم. 2، اگه چیزی تخفیف داشته باشه و حتی بهش نیازم نداشته باشیم حتما میخریمش. واسه همین کلا خریدامون یه جورایی به صرفه میافته. اگه من میخواستم این خریدو همینجوری برم توی فروشگاه بکنم، تو اولین فروشگاه برم همه اینا رو بخرم، خیلی بیشتر از اینا میشد. حالا برم جمع بزنم ببینم چطوریه، بیام در جریان. به خریدامون این آبجوهارم اضافه کردیم. 4 تا افس، 2 تا کارلسبرگ شد 400 لیر. بتونم نشون بدم. خب خوبه. ببینید 66 لیرش فقط کاده است، یعنی مالیاته. خرید بعدیمون که از آیوزبیر کردم شد 256 تا. البته یه دوغم هست، یه دوغم گرفتم. اینا چیزاییه که مثلا ما در طول هفته همیشه میخریم. خب بالاخره رسیدیم به قسمت شیرین ویدیو. قراره که بهتون بگم که این خریدایی که کردم چقدر شد. اولا میخواستم قبلش چند تا نکته بگم. ببینید خب ویدیوی قبلی که گرفتم هر کسی نظر متفاوت داشت. بعضیا گفت کم خرید کردی، بعضیا گفتن خیلی قیمتای خوبی خرید کردی، بعضیا گفتن رفتی چه میدونم آشغال خریدی، به درد نخور خریدی. ببینید اون خریدی که من کردم واسه یخچال، خب واقعا بعضی چیزایی که من میخرم واسه ویدیو میخرم، صرفا برای مصرف شخصی نیسته. خب بعدم میگم که هر کسی لایف استایلش متفاوت، حالا یکی ممکنه خرید کردن منو بپسنده، یکی ممکنه نپسنده، ولی حالا میخوام چیزایی که توی این خرید کردن رو یاد گرفتم باهاتون به اشتراک بذارم. طبق تجربه و نظر من اگه شما میخواین یه خرید به صرفه ولی با کیفیت داشته باشین، به نظرم بهتره که واسه خرید کردنتون وقت بذارید، نه اینکه مثلا آدم هی هر روز بره تو سوپرمارکت. یعنی من خودم اینو نمیپسندم. حالا این چیزایی هم که من الان توی این ویدیو دیدید خریدم چیزای مصرفی خودمونه. یکیش ممکنه 6 ماه بمونه، یکیش ممکنه اصلا 3 ماه بمونه. این مثلا گوشت و همینجور که گفتم واقعا مصرفش واسه ما تو ماهای مختلف متفاوته. ممکنه مهمون داشته باشیم، ممکنه مثلا چه میدونم اون تایم مثلا اونقدر گوشت مصرف نکنیم و اینا، ولی روال چیزی که ما میخریم مثلا گوشت و برنج و اینا این شکلیه، خرید ما این مدلیه. حالا من برم دفترم بیارم بهتون ریز ریز کامل نوشتم بخونم که تک تک هزینه ها چقدر شده و در کل اینا همه چقدر شد. امیدوارم درست حدس زده باشی. خودم تخمینم یعنی به چیزی که در اومد تقریبا حدس می‌زدم که اونطوری باشه، به چیزی که تخمین زده بودم. امیدوارم شما هم درست گفته باشه. برم بیارم. خب الان براتون تک تک میخونم، یه جمع‌بندی کن که به دستتون بیاد چطور بودش. خرید اول که شدش برنج و روغن و حبوبات و آرد
و شکر و قند و ماکارونی و دستمال و سس شد 1852 لیر. خرید بعدی ماهی شد که 2 کیلو و نیم شد 661 لیر. یه بستم ضد عفونی کننده توالت خریدم که شد 150 لیر. مرغ حدوداً 3 کیلو شد 240 لیر. خرید بعدی که گوشت بودش که چرخی بود و گردن و خورشتی بود، استیکی بود، یه مقدارم استخون بود که کل اینا حدوداً 10 کیلو بود و شد 6020 لیر. راستش من میگو هم خریدم ولی فراموش کردم ویدیو بگیرم. میگو حدوداً 600 گرم خریدم، کیلویی 580 لیر که شد 348 لیر. مثلا همین میگو رو من اگه برم توی منطقه گوزلباهچه بخرم به جای کیلویی 580 لیر حداقل باید کیلویی 950 لیر بخرم. یعنی اینجاست که تفاوت قیمتا تو خرید مشخص میشه. یه مقدار سبزیجات و میوه و تخم مرغ خریدم که توی ویدیو دید، حالا تک تک اسم نمیبرم، شد 950 لیر. قرص ظرفشویی خریدم 500 لیر. قهوه 1 کیلویی خریدم 450 لیر. آبجو خریدیم 400 لیر. یه مقدار اسنک مثل چیپس و قارچ و دوغ و شکلات و اینا خریدیم شد 250 لیر. جمع کل این خریدا شد 11827 لیر. حالا نمیدونم واقعا اونجوری که تخمین میزدید بود نبود، مثلا حالا نظرتون چیه، چی فکر میکنید؟ حالا نظرتون رو بذارید. به نظر من خرید خوبی کردم. تقریبا توی این خریدی که گفتم همه چی هست به جز لبنیات نبود چون من تو ویدیو قبل اینا رو خریده بودم، ولی چیزایی که کم و کاست بود توی اون ویدیو حتی یه مقدارم بیشتر سعی کردم که توی حتما همه رو خریده باشم. ببین اون خرید اون موقعی شد 2250 لیر، این شد 11827 لیر، تقریبا یه چیزی حدود 15000 لیر اینطوریا میشه و اینو در نظر بگیرید که این حد اقله. یعنی ممکنه واسه یکی بیشتر بشه، حالا ممکنه واسه یکی 1000 تا 2000 تا کمتر بشه، اما دیگه کمتر از این نمیشه. یعنی اگه شما بخواید لایف استایلی داشته باشید که توش گوشت و مرغ و ماهی و لبنیات و انواع میوه و سبزیجات و یه پکیج کاملی داشته باشید همینقدر باید هزینه کنید. البته که توی این خریدای منم یه چیزایی ناقص بود، ولی خب من فکر کردم که واسه این ویدیو اینا اوکی باشه. حالا اگه شما نظری داری، کم و کاستی تو این ویدیو بود یا ایده ای داری یا فکر میکنی این خرید کردن مثلا اگه به یه نحوی دیگه ای بود بهتر میشد، حتما بگو که من ویدیوشو برات ضبط کنم. همه کامنتاتون رو میخونم. مرسی که تا آخر ویدیو اومدید. امیدوارم ویدیو براتون مفید بوده باشه. تو ویدیوی بعد میبینمتون. شاد باشید و خدا نگهدار.